امروز میخوایم در زمینه ساخت اپلیکیشن یه قدم بریم جلوتر و ببینیم چطوری میتونیم هوش مصنوعی مختلف مثل کلاد یا چت جی پی تی رو داخل نرم افزار وی اس کد اجرا کنیم و چجوری میتونیم روی اون اپی که داریم میسازیم، اون نرم افزار یا وبسایتی که داریم میسازیم بیشتر کار کنیم، ایراداتش رو برطرف کنیم و در نهایت مخصوصا در مورد اپلیکیشن چطوری میتونیم اون فایل خروجی رو به دست بیاریم و ازش استفاده کنیم. در همین بین من سعی میکنم یه سری اطلاعات بیشتر در رابطه با مارکتینگ و فروش اینجور نرم افزارها هم بهتون بدم. اگه آماده این شروع کنیم. خب قبل از اینکه شروع کنیم، همونطور که خیلیاتون ممکنه بدونید، ما هر هفته یک قرعه کشی انجام میدیم و طی اون قرعه کشی به یک نفر حساب پرو یه ماهه کلاد رو هدیه میدیم. بنابراین اگه علاقه‌مندین به این قرعه کشی و دوست دارین شرکت کنید، حتما ویدیو رو تا انتها ببینید. خب توی ویدیوی هفته قبل خیلی سوالای متفاوتی پرسیده بودید در رابطه با اپلیکیشن، در رابطه با وبسایت، در رابطه با نحوه استفاده از هوش مصنوعی توی این زمینه‌ها و مارکتینگ و چیزایی از این قبیل. من حتما یک ویدیو مجزا مرتبط با سوالایی که پرسیدین جدا میسازم. اما داخل این ویدیو میخوام چند تا از سوالایی که توی هفته‌های گذشته و همینطور ویدیوی هفته قبل خیلی پرسیده شده بود و دغدغه خیلی از شما هستش، بیشتر میخوام روی اون تمرکز کنم و عملی بهتون نشون بدم و بیشتر توضیح بدم. توی این سری از ویدیوهایی که من میسازم، سعی من بر این هستش که چیزایی که یادتون میدم چیز تئوری نباشه، چیزایی باشه که عملی قابل اجرا شدن باشه و اینکه من خودم اونا رو انجام دادم و ازش نتیجه گرفتم، مخصوصا در زمینه کاری و درآمد. برای اینکه بخوام یکم توضیحات بیشتر بدم، چون خیلی میدونم ممکنه با من و گذشته‌ای که من اومدم تا به امروز آشنا نباشید. برای همین یه مقدار توضیحات میدم که بدونید چیزایی که اینجا داریم صحبت میکنیم اطلاعاتش دقیقاً از کجا داره میاد. خب من زمانی که 17 سالم بود از ایران خارج شدم و اونجا شروع کردم به خوندن معماری و در نهایت تو سال 2014 فوق لیسانس معماری و طراحیم رو گرفتم و یه مقدار مشغول شدم به کار، ولی خب هیچ وقت تو زمینه معماری نبودش. بعد از اینکه من مدرکم رو گرفتم، یه مقدار پروژه های فریلنسری انجام میدادم تو زمینه طراحی سه‌بعدی، چون من خیلی کار میکردم تو زمینه طراحی سه‌بعدی و یه توانایی داشتم. شروع کردم از اون مهارت استفاده کنم برای پول درآوردن. در همین بین من با یه تیمی آشنا شدم که کار گیم سازی انجام میدادم و همراه با اون تیم چند تا بازی برای iOS هم ساختیم. تجربه جالبی بودش، ولی خب اون پروسه گیم سازی درآمد خاصی برای من نداشت. اون زمان بیشتر درآمد من از همون کارهای فریلنسری پروژه‌ای بود که میگرفتم. بعد از اون من متوجه شدم هر کاری که من دارم انجام میدم، مخصوصا تو زمینه گیم سازی که انجام میدادیم، یک مشکل خیلی بزرگ داره. من هم در مورد بیزینس خیلی اطلاعات کمی داشتم و خیلی نمیدونستم که چه مسیر رو باید برم، که چه تصمیماتی بگیرم، و همینطور در مورد مارکتینگ چیزی نمیدونستم. بنابراین رفتم دنبالش، یه مربی تونستم پیدا کنم. من از سال 2014 تا 2016 سعی کردم کلاس‌های آنلاینش رو شرکت کنم. اون موقع خیلی کلاس آنلاین مد نبودش و همون موقع که من می‌خواستم کلاساشو تهیه کنم خیلی دو دل بودم، مثلا مطمئن نبودم، ولی دیگه انجام دادم و خیلی چیزای خوبی یاد گرفتم، مخصوصا در رابطه با بیزینس و اینکه چه مسیری رو من باید برم. و سال 2016 من شروع کردم به ساخت کلاس‌های آموزشی روی پلتفرم یودمی. شروع کردم کلاس‌های در رابطه با بیزینس، در رابطه با مارکتینگ ساختن، همون چیزایی که خودم طی چند سال قبلش سعی کردم یاد بگیرم و هنوز داشتم یاد می‌گرفتم، مخصوصا در مورد مارکتینگ، چون مارکتینگ خیلی شاخه‌های زیادی داره، ولی در نهایت ما هر کاری که بخوایم انجام بدیم و بخوایم از اون کار درآمد داشته باشیم، هر چقدر بیشتر در رابطه با مارکتینگ بدونیم میتونه کمکمون کنه. مثلا تو دنیای امروز شما اگه برنامه نویسی ندونید، به خاطر توانایی‌های هوش مصنوعی میشه این قسمت رو رد کرد. یعنی شما میتونید محصولی بسازید بدون دانش برنامه نویسی. اما در رابطه با مارکتینگ هنوز توانایی هوش مصنوعی به اونجا نرسیده که ما بتونیم خیلی راحت ازش استفاده کنیم و کارهای مارکتینگ ما رو انجام بده یا تشخیصای خیلی درستی بده. برای همین دونستن مارکتینگ هنوز خیلی کمک میکنه و خیلی جاها رو هنوز خودمون باید در واقع اون مسیر رو پیش ببریم. تقریبا 2 سال پیش من احساس کردم که
برای اینکه مشکلاتی که توی بیزینس بهش برخوردم رو بتونم حل کنم دانش کافی ندارم. یعنی یه جاهایی رسیدم که دیگه نمیدونستم واقعا چه مسیری رو باید برم یا انتخاب درست چیه. برای همین دوباره گشتم دنبال مربی و این دفعه با فردی آشنا شدم به نام دن لاک. مربی خیلی خوبی بودش. تقریبا 3-4 ماه من فقط کلاس‌های آنلاینش رو نگاه می‌کردم و خب خیلی چیزا ازش یاد گرفتم و بعد داخل یک دوره شرکت کردم به نام دراگون 100 که بیزنسمن‌های متفاوت و موفق از اقصا نقاط دنیا تو اون شرکت می‌کردن و هر کسی روی زمینه خاصی کار می‌کرد و ما کلاس‌های هفتگی داشتیم و اونجا من تقریبا 4 ماه اون دوره رو گذروندم و اونم خیلی چیزای خوبی بهم یاد داد و در نتیجه شهریور پارسال من شروع کردم به اجرای تمام این چیزایی که یاد گرفتم. اولین محصول خودم رو با هوش مصنوعی ساختم و بعد با همون چیزایی که از داخل این کلاس ها یاد گرفته بودم شروع کردم به مارکتینگ، شروع کردم به پخش کردنش و کم کم اون درآمدی که دنبالش بودم به وجود اومد و تونستم ارتقاش بدم و بهترش کنم. بنابراین چیزایی که ما اینجا داریم صحبت میکنیم و من طی این ویدیو و ویدیوهای آینده میخوام بهتون یاد بدم همش موضوعات عملی هستش، موضوعاتی که من اجرا کردم، استفاده کردم و ازش درآمد ساختم. چون میدونم خیلیا هنوز این سوال براشون به وجود میاد که نه حالا درسته هوش مصنوعی برنامه نویسی میکنه اما استاندارد نیستش، باگ داره، خیلی جا به مشکل میخوریم، نمیشه ازش پول در آورد و چیزایی از این قبیل. برای همین میخواستم بدونید که این اطلاعاتی که دارم بهتون میدم اطلاعات کاملا عملیه، شخصا خودم ازش نتیجه گرفتم و حالا ممکنه برای هر کس با پروژه‌های مختلف تا یه حدی کمک کنه. شاید یه مقدار باید یه سری مسیرها رو تغییر داد، یه سری چیزا رو عوض کرد، ولی در نهایت اطلاعاتیه که عملی اجرا شده و نتیجه داده. حالا چند تا از سوالایی که خیلی پرسیده بودید، یکیش این بودش که آیا ما برای اینکه بخوایم یک نرم افزاری بسازیم یا یک وبسایتی بسازیم که موفق باشه بتونیم ازش درآمد داشته باشیم یا به نتیجه برسونیمش باید دانش برنامه‌نویسی رو داشته باشیم یا نه، یا با توجه به توانایی هوش مصنوعی من الان برم زبان پایتون یا زبان‌های دیگر رو یاد بگیرم یا نه. تو دنیای امروز نیازی نیست شما زبان‌های برنامه‌نویسی رو یاد بگیرید. بدون دونستن هر کدوم از این زبان‌های برنامه‌نویسی میتونین نتیجه‌ای که دنبالش هستین رو بگیرید. فقط یه چیزی که هستش، طی پروسه‌ای که دارید مثلا از کلاد، چت جی پی تی، جمنای یا هر هوش مصنوعی دیگه استفاده میکنید که یک نرم افزاری رو بسازید یا یک وبسایتی رو بسازید، در همون بین سوالاتی رو میتونید بکنید که با کلیت اون سیستم بیشتر آشنا بشید. زمانی که من شروع کردم روی این اپلیکیشن ها یا پلاگین ها کار کردن، خیلی قسمتاشو من نمیدونستم و طی ساختش هوش مصنوعی اینا رو به من یاد داد. این گفت مثلا اینجاش برای اینکه به این نتیجه که تو میخوای برسیم ما باید این مسیر رو بریم. گفتم خب من بلد نیستم، بیشتر توضیح بده، بیشتر یاد بده بهم، مراحلش رو به من بگو، قدم به قدم به من بگو چی کار بکنم که اینو اجرا بکنیم و باعث شد یه سری چیزای جدیدی من توی مسیر یاد بگیرم. خب بریم سراغ قسمت‌های عملی. یکی از چیزایی که در موردش خیلی صحبت شده بود این بودش که ما چطور میتونیم هوش مصنوعی مختلف رو داخل نرم افزار وی اس کد اجرا کنیم. برای کسایی که آشنا نیستن، وی اس کد یک نرم افزار برای کد نویسی و خیلی محبوب هستش، خیلی ازش استفاده میکنن. من هم قبل از اینکه هوش مصنوعی خیلی رایج بشه ازش استفاده میکردم برای کد نویسی. من یه دانش کد نویسی دارم ولی هیچ وقت برنامه نویس خیلی حرفه‌ای نبودم. در حد نیاز کارهای خودم یه سری چیزا بلد بودم ولی تقریبا امروز هیچ کدوم از این چیزایی که میدونستم رو استفاده نمیکنم چون همش رو هوش مصنوعی انجام میده و من خیلی دیگه دخالتی توش ندارم. برای همین اون دانش برنامه‌نویسی که من قبلا داشتم، مثلا اینکه زبان پایتون چجوری کار میکنه، چه قسمتایی داره، مثلا فریم ورک جنگو چجوری کار میکنه، با اینکه من اینا رو میدونم ولی هیچ استفاده ازش نکردم چون همه رو دیگه هوش مصنوعی خودش هم میدونه باید چی کار کنه، هم بهتر از من انجام میده. خب این نرم افزار وی اس کد برای کد نویسی هستش، اما ما میتونیم داخلش هوش مصنوعی مختلف مثل کلاد رو اجرا کنیم و چند تا مزیت داره. یک مزیتش اینه که سمت چپ ما فولدر و فایل های پروژمون رو داریم. این هر چیزی که اینجا
داریم روش کار میکنیم فایلاش هستش، ما میتونیم مثلا روش کلیک کنیم ببینیم چه چیزی ساخته شده، یه فولدر خودمون بسازیم، مثلا یه سری فایل‌ها رو میتونیم اینجا یه فولدر درست کنیم مثلا داکیومنت، یه سری فایل‌ها رو خودمون اضافه کنیم و بعد از هوش مصنوعی بخوایم که از اون فایل‌ها استفاده کنه یا بررسیشون کنه، تحقیقات کردم این تحقیقات رو چک کن و چیزایی از این قبیل. سمت راست ما اون صفحه چت هوش مصنوعیمون رو داریم و این قسمت وسط هم اون فایلی که روش کلیک کردیم و باز کردیم رو میتونیم داشته باشیم. یه چیز خوب دیگه هم که هستش، ما بخش ترمینال رو هم میتونیم این پایین داشته باشیم. برای کسایی که نمیدونن یه توضیح خیلی ساده بدم، ترمینال در واقع یک فضاییه که به ما اجازه میده با نوشتن یه سری دستور، یه سری کد، یه سری چیزای از این شکل کارهایی روی کامپیوترمون انجام بدیم. یعنی من میتونم از طریق ترمینال یک دستوری بنویسم که یک فولدری یه جای کامپیوتر من ساخته بشه، یه فایلی از روی اینترنت دانلود بشه، یک مثلا فایلی اجرا بشه و چیزایی از این شکل. و وقتی که ما هوش مصنوعی رو اینجا اجرا میکنیم در واقع این قابلیت رو هم بهش میدیم که دسترسی داشته باشه به ترمینال و خیلی از این کارا رو خودش انجام بده. برای همینه که میتونه مثلا ما اینجا یه دستوری بهش بگیم مثلا یه پروژه برام بساز داخل این فولدر و بعد بیاد اینجا فایل ها رو بسازه. برای همین خود من ترجیح میدم از VS Code استفاده کنم که همه این امکانات رو توی فضا داره. حالا اینکه چطوری ما مثلا کلاد کد رو داخل VS Code داشته باشیم، این کار رو برای اکثر هوش مصنوعی‌ها میتونید انجام بدید. برای کودکس که مال چت جی پی تی هست میتونید انجام بدین، برای کیمی میتونید انجام بدین و هوش مصنوعی دیگه. حالا من همه رو توضیح نمیدم، اینجا فقط کلاد رو بهش اشاره میکنیم، ولی خب بقیه رو هم به همین روش خودتون میتونید انجام بدین. مثلا من الان داخل چت جی پی تی نوشتم که چطور من کلاد رو روی VS Code میتونم نصب کنم. اینجا البته من این پرامپت رو کلامی گفتم به فارسی و VS Code رو ویژ کد نوشته، ولی مهم نیست، تشخیص درست داده و توضیح داده که اپ VS Code رو باز میکنید. اینم فراموش کردم بگم، اگه اپ VS Code رو ندارید از اینجا میتونید دانلود کنید، لینکش رو داخل توضیحات ویدیو میذارم براتون. خب اینجا به ما گفته که داخل VS Code مثلا کامند شیفت X رو بزن. خب بریم اینجا کامند شیفت X رو میزنیم، قسمت اکستنشن ها رو برامون باز کردش. حالا گفته تو قسمت سرچ بار بیا این اکستنشن رو سرچ کن، کلاد کد. من این رو بنویسم، یه سرچی انجام میده و یه سری اکستنشن برام میاره. یکم بزرگترش بکنیم و این پایینش سازنده های مختلف رو اسمشون رو نوشته. اینجا یه توضیحاتی بهمون میده که این افزونه رسمی ساخته شده توسط انتروپیک هستش، باید این رو نصب کنی که اینجا ببینید اینجا نوشته انتروپیک و من اگه روش کلیک کنم، چون من این در واقع پلاگین این افزونه رو دارم، این استالش برام نمیاد. اما اگه نداشته باشین اینجا یه دکمه این استال هست، روش کلیک میکنید و خیلی راحت نصبش میکنه. همین، هیچ چیز دیگه لازم نیست. و بعد که نصب کنید اینجا یک لوگوی کلاد اضافه میشه که روش بزنید یه صفحه چت جدید باز میشه، ولی باید لاگین کنید با اکانتتون و برای استفاده از کلاد کد باید اکانت پولیشو داشته باشید، یعنی حداقل حساب کاربریتون باید در سطح پرو باشه. این در رابطه با کلاد کد بود. همین کار رو میتونید با چت جی پی تی انجام بدید. مثلا من اینجا این رو پاک کنم، میتونم بیام اینجا داخل سرچ بار بنویسم کودکس و سرچ میکنه، کودکس رو میاره که از اوپن ای آی هستش. این هم من اینستال دارم. اگه دقت کرده باشید این بالا لوگوی چت جی پی تی هم هست. من اینو بزنم صفحه چت جی پی تی باز میشه و به همین صورت دوباره لاگین میشم داخل اکانتم و حالا میتونم از چت جی پی تی استفاده کنم. همین مسیر رو شما میتونید برای هوش مصنوعی دیگه هم برید. من قبلا مثلا اینجا کیمی رو هم اینستال کردم، حالا کیمی به جای که اینجا باز بشه دکمهش اینجا اومده و این رو که من بزنم صفحه چت کیمی اینجا میاد. برای همین خیلی تفاوتی نداره. هر جا گیر کردید سوالی براتون پیش اومد و نمیدونستید چجوری اینا رو اینستال بکنید، خیلی راحت میتونید بیاد به هر هوش مصنوعی که در اختیارتون هست، دیپ سیک، کیمی، کلاد، هر چیزی که هست، خیلی راحت میتونید بیاید براش بنویسید که بهتون توضیح بده قدم به قدم چه کارهایی باید انجام بدید. خب حالا بریم سراغ ساختن اپلیکیشن و ارتقا دادنش، اینکه روش کار بکنیم، بهترش کنیم و یه سری
مثلا اگه به باگ برخوردیم باید چه کاری انجام بدیم، اگه از دیزاینش خوشمون نیامد چه کاری باید انجام بدیم و در نهایت چجوری اون فایل نهاییش رو بسازیم و ازش استفاده کنیم. خب ما اگه ویدیوهای قبلی رو دیده باشید، داخل یکی از ویدیوهای هفته‌های قبل ما یک نرم افزار، یک اپی درست کردیم که توسط اون اپ بتونیم هر هفته قرعه کشی رو انجام بدیم روی چنل خودمون و برنده رو پیدا کنیم و یه سری کمک‌های دیگه بهمون بکنه توی اون در واقع چنل یوتیوبی که داریم. اگر اون ویدیو رو ندیدید داخل چنل میتونید این اسم رو سرچ کنید و این ویدیو رو پیدا کنید، ویدیو رو ببینید. یه مقدار اونجا روش کار کردیم اما داخل این ویدیو میخوایم بهترش کنیم. خب مثلا یکی از چیزایی که توی اپ ما مشکل داشت مقدار طراحی و رنگا و استایلی بود که استفاده کرده بود که من خیلی خوشم نمیامد. من اینجا اومدم این پرامپت رو نوشتم به انگلیسی، البته من اینو کلامی گفتم. دلیلم که انگلیسی گفتم به خاطر اینه که خب من چون از چت جی پی تی برای تبدیل صدا به متن استفاده میکنم، در مورد زبان فارسی بعضی جاها همونطور که توی مثال قبل دیدیم اشتباه میکنه و متن رو اشتباه مینویسه، برای همین انگلیسی گفتم. ولی خب شما راحتید میتونید هم فارسی بنویسید هم انگلیسی بنویسید، یا اگه کلامی مثل من میخوایم بگین، اگه انگلیسی میتونید بگین یکم دقیق تره، اما فارسی هم میتونید بهش بگید و تقریبا ممکنه متوجه بشه همه چی. اینجا ازش خواستم که یه مقدار رو دیزاین اپمون کار کنه، طراحیش رو یکم بهتر کنه. طراحی که رنگایی که استفاده کرده بود خیلی تیره بود، مثلا 100% سیاه استفاده کرده بود توی بک‌گراند و حس و حالی که خود اپ داشت خیلی خوب نبود. یه تم تیره جذاب نبود، خیلی همه چیز سیاه بود. برای همین اینجا بهش گفتم که از یه مقدار روی این قضیه کار کن، 100% سیاه نمیخوام باشه، میخوام روی همون تم تیره‌ای که استفاده کردی تیره باشه، ولی مثلا رنگای بهتری انتخاب کن. میتونی از گرادیانت استفاده کنی که یه حس و حال بهتری بده به فضا و علاوه بر اون خیلی جاها از ایموجی‌های مثلا گوشی استفاده کرده بود که همش گفتم به جای ایموجی از فایل SVG، طرح‌های SVG استفاده کن. طرح‌های SVG در واقع حالا نشونتون میدم وقتی اپ رو اجرا بکنیم. یه سری دیزاین ها هستن که این دیزاین ها رو مثلا داخل ایلستریتور میشه ساخت، ادوبی ایلستریتور، اما با کد هم میشه اینا رو ساخت. در واقع یک طرحه که با کد ساخته شده. مثلا یک پلتفرمی هست به نام فلت آیکون که من سالهاست ازش استفاده میکنم. چیزای مختلفی روش داره. مثلا من اینجا فرض کنید دنبال آیکون برای اد کردن یا اضافه کردن بودم، اینجا یه چیزی میبینم خوشم میاد روش کلیک میکنم. اینجا هم فایل PNGش رو داره که به صورت عکس هستش، هم فایل SVG رو داره که من الان روی کپی SVG کلیک بکنم، بیایم اینجا پیستش بکنیم. در واقع این طرحی که ما اینجا دیدیم رو به شکل کد میشه این میشه کدش و این رو من هر جایی میتونم استفاده کنم و همین طرح رو بهم بده. فوق العاده سبکه برای مثلا وبسایت ها یا اپلیکیشن ها، خیلی خوبه، خیلی خوب میشه ازش استفاده کرد. خب کیفیت بالایی داره و هیچ حجم خاصی نداره چون همونطور که میبینید 4-5 خط کد هستش. ولی خب من اینجا بهش کد SVG ندادم که از اینا استفاده کن، بهش گفتم به جای ایموجی از کد SVG استفاده کن چون خودش میتونه بنویسه و یه مقدار روش کار کرد، یه سری تغییرات داد و پایین تر که بیایم میرسیم به اینجا که یک سری توضیحات داده که چه چیزایی عوض شده و ایموجی ها رو برداشته به جز فایل SVG گذاشته و همین. حالا من اینجا سوالی ازش داشتم که چون یه قابلیتی ما قبلا بهش اضافه کرده بودیم که کامنت هایی که یوزرها گذاشتن رو با استفاده از هوش مصنوعی بتونیم اینا رو آنالیز کنیم، که اینجا ازش پرسیدم کدوم یکی از این هوش مصنوعی رو داری استفاده میکنی برای آنالیز کردن، که من گفت از کلاد هایکو 4.5 دارم استفاده میکنم که از مدل های خیلی ارزون، در واقع ارزون ترین هوش مصنوعی که کلاد داره برای استفاده ازش کلاد هایکو 4.5 هستش که فکر میکنم با 5 هم به زودی بیاد چون خیلی وقت گذشته از ورژن 4.5. خب یک چیزی که خیلی مهمه، یک تکنیکی که من تو همه این پروژه ازش استفاده کردم، این پرامپتی که اینجا نوشتم. اینجا براش نوشتم اگه بخوای این اپ رو بهترش کنی، بخوای ارتقا بدیش،
چه کاری انجام میدی؟ لیستشو برای من بنویس. اینجا یک لیستی برای من نوشته تبدیل به اپ واقعی برای مک. خب ما فایل DMG این اپی که ساختیم رو نداریم هنوز. برای همین برای اینکه بخوایم اجراش بکنیم باید بریم داخل ترمینال، همونطور که اینجا توضیح هم داده. اینجا من بنویسم npm start و بعد این رو اجراش میکنه. و من هر بار که بخوام این رو اجرا کنم در واقع باید بیام داخل ترمینال، این رو بیام توی این فولدری که هستیم و بنویسم npm start و این رو استارت کنه. و این هم ظاهر اپ هستش بعد از تغییراتی که دادیم. مثلا اینجا ما ایموجی داشتیم اما الان عوضش کرده و شده فایل svg. و من اگه بیام پایین مثلا اینجا میتونم یوزر چنلم رو بنویسم، یا چون جزء چنل بوده قبلا از انتخابش کردم و ازش استفاده کردم، اینجا به عنوان در واقع تو مموریش هستش. روش کلیک میکنم، یه سرچ کلی میکنه ببینه تو چنل ما چه خبره، چه ویدئویی آپلود کردیم، هفته گذشته که قرعه کشی کردیم به چه صورت بوده. مثلا مال هفته قبل هستش که برنده ایشون بودن، جایزشون را هم فکر کنم دیروز بود بهشون دادیم و همه کاری که ازش خواسته بودیم رو انجام داده. اینجا هم ایموجی بودش، الان عوضش کرده به یه فایل svg. خب خیلی بهتر شده. خب پس یکی از کارهایی که خودش پیشنهاد کرده اینه که اینو تبدیل به یک فایل قابل نصب بکنیم. قسمت دوم گفته تصویر اعلام برنده برای استوری و کامیونیتی. حالا مثلا کسی که برنده شده رو من بعضی وقتا ویدیوشو میذارم، بعضی وقتا به صورت پست میذارم. اینجا من کار من راحت تر کرده. البته بعدتر من بهش میگم که مثلا اینا رو دوست دارم، خوشم اومده، اینا رو برای من اجرا کن. و همین پایین که مثلا اینجا که برنده رو انتخاب کردیم، پایین تر که بیایم مثلا اینجا ما تصویر اعلام برنده رو داریم که من روش بزنم یه عکس خیلی خوبی درست کرده برای ما. من میتونم اینو کپی کنم یا ذخیره کنم و این رو داخل فضای مجازی یا چنل یوتیوبم این عکس رو آپلود کنم که کار من رو راحت تر بکنه. چیز دیگه که پیشنهاد داده مثلا صفحه تاریخچه برندگان، این رو هم برای ما ساخته. این بالا اگه روی تاریخچه کلیک بکنیم این برنده‌هایی که تا الان داشتیم و میشه باز رو مشاهده بزنیم و بعد اطلاعات بیشترش رو برامون بیاره. چیز بعدی که پیشنهاد داده اینه که حالت نمایش زنده برای ضبط ویدیو. یعنی ما قرعه کشی رو انجام دادیم، حالا یه قسمتی میخوایم یه چیزی رو درست کنیم که اونو ضبط کنیم و اون رو پخش کنیم برای به عنوان ویدیو. در واقع همون نتیجه است، فقط این مقدار خوشگل‌تر برامون آماده میکنه که این هم چیز خیلی خوبی بود. من بهش گفتم که این رو هم انجام بده. الان من این هفته قبل رو انتخاب میکنم، میام پایین پخش نمایش قرعه کشی و روش که بزنیم خیلی زیبا و جذابتر پروسه انتخاب برنده اون هفته رو نشون میده و حالا از هفته بعد میتونیم از این ویدیو استفاده کنیم که خب خیلی جالبه. چیز دیگه ای که پیشنهاد داده تحلیل کل کانال هست، پیشنویس جواب کامنت ها که من اینو دوست نداشتم چون دوست دارم کامنت هایی که جواب میدم اگه بتونم جواب بدم خودم بنویسم. و یه سری چیزای دیگه هم پیشنهاد کرده که من مثلا اومدم گفتم که خب این 2 3 و 4 رو الان انجام بده، اجرا کرده. و بعد پایین تر بیایم اینجا یه ایده به ذهن خودم رسید که در واقع اگه میتونی هر چنلی رو که ما لود میکنیم و قرار روش سی کار انجام بدیم به عنوان مثلا تو هیستوری بیار که من هر دفعه اون یوزر یا هندل کانال رو ننویسم، که اینجا که مثلا کانال رو مینویسیم قبلش یعنی زیرش برای ما اینو آورده که دیگه من وقتی که اپ رو رفرش بکنم با کامند R یا کنترل R و هیچ اینجا نباشه این تو هیستوریش هست دیگه لازم نیست من هندل رو بنویسم. با کار من رو راحت تر کرده. چیز بعدی که ازش خواستم بسازه، حالا بیایم پایین تر، اینجا بهش گفتم اون لیستی که ساختی شماره 5 رو هم دوست دارم اون رو هم اجرا کن که در واقع بینش مخاطبان کانال هستش که فکر میکنم اینجا داریمش و بعد کامنت ها رو تحلیل میکنه روی تمام ویدیوهایی که تا الان داشتیم و یک گزارش کلی به همون میده. برای همین خیلی راحت شما میتونید حتی اگه ایده‌ای ندارید برای اینکه اون اپ یا نرم افزارتون رو ارتقاش بدید و بهترش بکنید. خب من تا اینجا اومدم، اون قسمت
ساخت فایل نصب اپ رو هنوز نداریمش، برای همین گذاشتم برای این ویدیو و این قسمت که اینجا بهش بگم. خب برای اینکه کار من راحت تر بشه من فقط میام اینجا داخل چت جی پی تی و بهش وایس میدم. ازت میخوام فایل نهایی این اپلیکیشن برای مک و ویندوز رو هم برام بسازی، فایل DMG برای مک و فایل اگزه برای ویندوز، این دوتا رو برای من بساز. به همین راحتی بهش توضیح دادم با همون زبان ساده. البته یه سری اطلاعات دیگه هم هست که من میتونم توی این پرامپت اضافه کنم و بهش بدم و دقیق تر بر من انجام بده، اما من خودم رو میذارم جای کسی که هیچ اطلاعاتی توی این زمینه نداره. یعنی من کسیم که هیچی نمیدونم، فقط میدونم که این دوتا فایل رو من میخوام و اینجا براش پیست میکنم و میفرستم. بازم میگم این کاری که ما اینجا داریم انجام میدیم فقط و فقط مختص کلاد نیسته. شما همین کار رو با کودکس میتونید انجام بدید، با نرم افزار کرسر میتونید انجام بدید، با خیلی پلتفرم، با کیمی میتونید انجام بدین. برای همین خودتون رو محدود نکنید که حتما باید کلاد باشه. کلاد یکم بهتر طبق تجربه من عمل میکنه، اما نباید مانعی بشه بگیم خب ما کلاد نداریم یا کلاد اکانت من رو بند کرده، من نمیدونم چجوری کلاد رو بخرم یا هزینه‌اش رو ندارم پرداخت کنم. این نباید مانعی بشه برای اینکه شما اون چیزی که تو ذهنتون داره رو بخواین اجرا بکنید. خیلی از این پلاگینا و اپایی که من ساختم مال مثلا 10 ماه پیش، 8 ماه پیش، 9 ماه پیشه و اون زمان خب اوپوس 5 وجود نداشت. اون موقع مثلا کلاد سانت 4 بود، کلاد سانت مثلا 4.5 بعدترش اومد. خب اونا خیلی ضعیفتر از مدلایی که الان داریم و اشتباهات بیشتری داشتن، باگ های بیشتری می ساختن، اما انجامش دادم من و تونستم اون نتیجه نهایی رو ازش بگیرم. برای همین اصلا خودتون رو محدود نکنید که من کلاد ندارم، اوپوس 5 ندارم، پس برم حالا بی خیال این ایدم بشم یا بی خیال این پلن بشم، برم یه کار دیگه انجام بدم. حالا هر وقت اکانت کلاد گرفتم یا اگه تو قرعه کشی بردم بعد میشینم پاش. خب این داره کارش رو انجام میده. همونطور که میبینید این قسمت یک دونه فولدر جدید برای ما فکر کنم ساخت به نام آیکون. روش اگه بزنم این برای اپمون هم یه آیکون درست کرد، آیکونش رو اینجا گذاشته. به من اصلا نمیدونستم، فرض بگیریم من اصلا اطلاعی در رابطه با اینکه ما اون فایل نهایی رو بخوایم نیاز به آیکون هم داریم رو ندارم. بهش چیزی که خواستم بود رو گفتم و اون خودش دید برای این انجام این کار ما مثلا چند تا چیز لازم داریم، یکیش آیکونه. خودش رفت و این آیکون رو ساخت. الان یه فولدر دیگه درست کرد به نام دیست، یه فیلم که مخفف دیستریبیوشن یا پخش هستش، داره روی مکش کار میکنه. تا این داره این کار رو انجام میده بریم سراغ اپ و اون قسمت بینش مخاطبان کانال رو هم ببینیم که چی برامون آماده کرده. من بزرگش کنم و زوم بیشتری بکنیم که توی ویدیو بهتر بیفته. خب مثلا اینجا تم‌های پرتکرار تو کامنت ها رو داریم که در رابطه با درآمدزایی و کسب و کار پرسیده بودید، مشکلات دسترسی و تحریم ها، آموزش کارهای بعدی، مثلا پروژه که ساختیم رو چجوری دیپلوی کنیم، وبسایتی که ساختیم رو چجوری به صورت لایو پخشش کنیم یا اپلیکیشنمون رو سرعت تولید و بهینه سازی و چیزهای دیگه که حالا من یه ویدیو کامل میگیرم در مورد سوالایی که پرسیدید که خیلی تکرار شده، خیلی دقیق توضیح میدم. خب اون کاری که ما ازش خواسته بودیم رو برامون انجام داد، یه سری توضیحات داده، گفته بریم داخل این فولدر و من این فولدر رو اینجا باز کردم. اینجا قسمت بیل رو داریم که همون آیکونمون هستش، قسمت دیست. خب این رو من بزرگترش بکنم. اینجا در واقع مک رو داریم که من داخلش بیام این فایل اجراییش هستش، من میتونم روش دوباره کلیک کنم و اپ رو برام باز میکنه. این پایینم بیایم اپ اینجا هستش و فکر کنم ویندوزش رو هم برامون ساخته. ویندوزش اینجا هستش و فایل اگزش اینجاست. خب حالا این فایل مکی که ما اینجا دیدیم در واقع خود اپ رو باز میکنه و اپ رو نصب نمیکنه برای ما. من میخوام بهش بگم که دیدید روی مثلا مک یک صفحه باز میشه، اپلیکیشن رو میگیری میندازین داخل فولدر اپلیکیشن ها و خیلی جالب تر. حالا میخوام بهش بگم اون رو برامون بسازه. خب میام داخل چت جی پی تی.
خیلی خوبه. فقط در رابطه با اون فایل نصب مک، من دوست دارم حالتی باشه که یه صفحه باز میشه، بعد میشه لوگوی اون اپلیکیشنمون رو درگ اند دراپ کنیم بندازیم داخل فولدر اپلیکیشن ها، که یه چیز معمول و رایج هستش برای نصب اپلیکیشن های مک. من میخوام اون رو هم برام بسازی که اون رو پخشش کنم برای یوزرها. خب خیلی ساده با همون زبان ساده‌ای که راحت با هم دیگه صحبت میکنیم براش توضیح دادم. این رو هم براش میفرستم و ببینیم چی کار میکنه. من میذارم کارش انجام بده، تموم که شد دوباره ادامه میدیم. خب این مرحله رو هم برای ما انجام داد. داخل فولدر دیست یک فایل DMG برای ما گذاشته که اون چیزی هستش که ما میخوایم. الان من روی این دابل کلیک بکنم، چقدر خوشگل درست کرد. من چون برای اپای خودم خیلی دوست داشتم که مثلا بیاد یه تکست خوب بنویسه، یه فلش درست بذاره، یه تایتل خوب بذاره. البته با اوپوس 5 این کار نکرده بودم، با ورژن قبلی این کار میکردم و نمیتونستن اینو بسازن، برای همین یه چیز ساده ساختم. اما اینجا میبینیم که اپلیکیشن رو درست کرده، میندازیمش داخل اپلیکیشن ها. خب اینجا اگه بریم داخل اپلیکیشن ها، اون اپلیکیشن که ساختیم رو داریم و من اگه روش کلیک بکنم، دابل کلیک کنم، اپ رو برامون باز میکنه. اینم از مسیر ساختن فایل نصب پروژم. خب امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. در رابطه با قرعه کشی هفتگی که داریم، از ما هر هفته از بین کسایی که زیر ویدیوهامون کامنت میذارن، معمولا کامنت هایی که بیشتر از 4 کلمه هستش، به صورت شانسی با استفاده از همین اپی که دیدید یک نفر رو به صورت شانسی انتخاب میکنیم و بعد بهش حساب کلاد پرو یه ماهه رو هدیه میدیم. و اگه کانال رو سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب کنید که اگر شما اسمتون توی برنده ها بود، ما آخر هر هفته جمعه شنبه ها من معمولا یه ویدیو شورت یا یک پست داخل چنل میذارم، برنده رو اعلام میکنم. حتما سابسکرایب کنید، روی زنگوله بزنید و روی آل نوتیفیکیشن بذارید که زمانی که برنده رو اعلام میکنیم حتما مطلع بشید که اگه شما جزو برنده ها بودید جایزه رو از دست ندید. چون توی این چند هفته که انجام دادیم فکر کنم 1 یا 2 نفر از برنده ها مطلع نشدن و فرصت اینکه جایزه رو دریافت کنن رو به نوعی از دست دادن. پس فراموش نکنید اگر دوست دارید داخل قرعه کشی شرکت کنید یا اگه سوالی دارید حتما زیر این ویدیو کامنت کنید و اگر از این ویدیو لذت بردید روی دکمه لایک بزنید. اینجوری من متوجه میشم به این مدل ویدیوها بیشتر علاقه دارید و بیشتر ازشون براتون میسازم. خب امیدوارم این ویدیو رو هم دوست داشته باشید و خیلی زود داخل ویدیوهای بعدی میبینمتون.